شاپور بختیار 40مین نخست وزیر ایران که از منتقدین محمد رضا شاه بود و به گفته خودش سالها با ساختار سلطنتی جنگیده بود، به آخرین نخست وزیر نظام سلطنتی تبدیل شد. ولی چرا؟ قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. شاپور بختیار آخرین نخست وزیر دوره پهلوی سال 1294 تو خانواده سرشناس از ایل بختیاری به دنیا اومد. اون زمان ایل بختیاری از قبایل با نفوذ کشور به حساب می اومد و بختیاری‌ها تونسته بودن پست‌های مهم و حساس رو تو عرصه سیاسی بگیرن. ایل بختیاری که در زمان جنبش مشروطه به پشتیبانی از آزادیخواهان وارد صحنه سیاسی شده بود، قبل از شاپور یه نخست وزیر دیگه هم به خودش دیده بود: سمسام السلطنه، پدر بزرگ مادری شاپور بختیار. اون زمانی که 7 ساله بود مادرش رو از دست داد و پدرش هم تو سال 1313 به همراه چند نفر از سران ایل بختیاری به اتهام مبارزه علیه دولت مرکزی اعدام شدن. تحصیلات ابتداییش رو تو شهر کرد و تحصیلات متوسطه رو تو اصفهان و بیروت گذروند و دیپلمش رو از یک مدرسه شبانه روزی فرانسوی در بیروت گرفت. تصمیم داشت بلافاصله بعد از تموم شدن دبیرستان به پاریس بره، ولی سال 1313 به خاطر مرگ پدرش به تهران برگشت و 2 سال بعد راهی پاریس شد. اون توی چند رشته مشغول به تحصیل شد و 3 لیسانس تو رشته‌های حقوق قضایی و فلسفه و علوم سیاسی گرفت. ادامه تحصیلش تو فرانسه همزمان بود با جنگ جهانی دوم در اروپا. شاپور به عنوان یکی از سربازان فرانسه در راه آزادی این کشور جنگید و بعد از تسلیم فرانسه دوباره مشغول تحصیل شد و مدرک دکترای حقوقش رو از پاریس گرفت و سال 1324 بود که به ایران برگشت. ایرانی که هنوز در اشغال نیروهای متفقین بود و اتفاقات آذربایجان بحث روز کشور بود. مدت کمی بعد از برگشتن به ایران به خاطر نسبت فامیلی که با ثریا اسفندیاری ملکه وقت ایران داشت، تونست با محمد رضا شاه دیدار کنه. بختیار تو خاطراتش ادعا کرده که شاه بهش گفته ایران مشکلات زیادی داره، شما میتونین به مملکت خدمت کنین، هم با تحصیلاتی که دارین و هم چون مرد مبارزی هستین. اون وارد کار دولتی شد و تو وزارتخونه تازه تأسیس کار تا مقام معاونت وزیر بالا رفت. بختیار به عضویت حزب ایران در اومد و با شروع جنبش ملی شدن نفت به رهبری مصدق، شاپور به گروه حامیان مصدق پیوست. بعد از رویدادهای 28 مرداد 1332 که باعث سقوط دولت مصدق و برگشتن شاه به کشور شد، شاپور مدتی خونه نشین شد و آخرای همین سال به خاطر فعالیت تو حزب ایران و به اتهام اخلالگری و توهین به مقام سلطنت به زندان رفت. میدونیم که جبهه ملی ایران تو سال 1328 به وسیله سیاستمدارانی مثل محمد مصدق، حسین فاطمی و کریم سنجابی تأسیس شد که به پیشنهاد حسین فاطمی ملی شدن صنعت نفت ایران رو مطرح کرد. بختیار تو سالهای 38 و 39 که فضای سیاسی کشور بازتر شده بود و با شروع دوره جدید فعالیت جبهه ملی بار دیگه وارد فعالیت‌های سیاسی شد و تا سال 45 3 بار دیگه زندانی شد. اونطور که خودش گفته بعد از اتفاقات 28 مرداد 1332 تا بهمن 57 در مجموع حدود 5 سال و نیم تو زندان بود و حدود 7 سالی هم ممنوع الخروج شده بود. سال 56 بختیار به همراه کریم سنجابی و داریوش فروهر نامه‌ای خطاب به شاه منتشر کردن و توی اون نامه از شاه خواستن تا به مسیر اجرای قانون اساسی مشروطیت برگرده و استبداد رو کنار بذاره و جلوی سرکوب و شکنجه مخالفان به وسیله ساواک رو بگیره. زمانی که حکومت پهلوی تو بحران عمیق سیاسی بود و تو سال 57 دولت‌های روی کار یکی بعد از دیگری سقوط می‌کردن، شاپور بختیار تو روز 16 دی ماه 57 یعنی 37 روز قبل از انقلاب به نخست وزیری رسید. من مرغ طوفانم نیندیشم ز طوفان،
موجم، نه آن موجی که از دریا گریزد. بختیار با شاه توافق کرده بود که وزیرانش رو خودش انتخاب کنه. ساواک منحل بشه و زندانیان سیاسی آزاد بشن و از همه مهمتر شاه کشور رو ترک کنه. پس از قبول کردن سمت نخست وزیری، یاران قدیمیش حاضر به همکاری با اون نشدن و اون از جبهه ملی اخراج شد، چون که این سمت رو بدون جلب رضایت جبهه ملی قبول کرده بود. دوران نخست وزیری بختیار در مجموع 37 روز طول کشید و توی این مدت کشور درگیر اعتصابات سراسری بود و ارتش درگیر با انقلاب. بختیار تلاش کرد با بستن فرودگاه و مذاکره با دولت فرانسه ورود آیت الله خمینی به ایران رو به تأخیر بندازه، ولی موفق نشد و تو روز 12 بهمن 57 آیت الله خمینی بعد از 13 سال تبعید به ایران برگشت و همون روز در بهشت زهرا اعلام کرد که در دهان بختیار رو دولتش میزنه و دولت تعیین خواهد کرد. 3 روز بعد از این سخنرانی خمینی دولت موقتی با نخست وزیری مهدی بازرگان تشکیل داد و اعلام کرد که هر دولتی منسوب به شاه غیر قانونیه. تا روز 22 بهمن 57 رئیس ستاد کل ارتش اعلام کرد که در مبارزه بین بختیار و شورای انقلاب ارتش بی‌طرفه و به یگانهای نظامی دستور داده شد تا به پادگانهاشون برگردن. بختیار اعلام بی‌طرفی ارتش رو یک ننگ بزرگ دونست و فرماندهانی که این دستور رو صادر کرده بودن به خیانت متهم کرد. بختیار تو همین روز 1 ساعت قبل از اینکه ساختمون نخست وزیری به دست نیروهای انقلابی بیفته ساختمون رو ترک کرد و با هلیکوپتر به دانشکده افسری و از اونجا به مخفیگاهش رفت. اون اعتقاد داشت که اگر ارتش چند هفته بیشتر ازش حمایت میکرد میتونست اوضاع رو آروم کرده و قدرت رو به دست بگیره. تو اون ایام گزارش‌های مختلفی درباره سرنوشت بختیار از رادیو پخش یا توی مطبوعات منتشر میشد. اوایل خبر کشته شدنش اعلام شد. بعد گفته شد که اون خودکشی کرده و بعد هم گفته شد که دستگیر و زندانی شده. ولی بختیار به مدت 6 ماه در تهران زندگی مخفی داشت و تابستون سال 58 در حالی وارد پاریس شد که هیچ کسی از روز و ساعت ورودش خبر نداشت. خودش گفته وقتی به پاریس رسیدم فرزندانم رو خبر کردم که به دنبالم بیان. بختیار در فرانسه نهضت مقاومت ملی ایران رو بنیان گذاشت و در این نهضت به مخالفت با جمهوری اسلامی مشغول شد. حکم اعدام بختیار به صورت غیابی در دادگاه انقلاب صادر شد و داوطلبان اجرای حکم در 2 مقطع زمانی تصمیم به اجرای اون گرفتند. اولین بار 1 سال بعد از خروج بختیار از ایران، یعنی در تابستون سال 1359 بود که از طرف یک تبعی لبنانی به اسم انیس النقاش تو خونه خودش در حومه پاریس مورد حمله قرار گرفت، ولی به کمک محافظانش جون سالم به در برد. النقاش دلیل ترور بختیار رو تدارک عملیات نوژه علیه ایران عنوان کرد و مدعی شد که بختیار برای انجام این کار 50 میلیون دلار از صدام کمک مالی گرفته. شاپور بختیار در نهایت در 15 مرداد 1370 به همراه منشیش سروش کتیبه در منزلش در حومه پاریس به قتل رسید، در حالی که پلیس فرانسه به صورت شبانه روزی از خونه‌اش محافظت می‌کرد. افراد درگیر توی این ترور 3 نفر به اسمای علی وکیلی راد، فریدون بویراحمدی و محمد آزادی بودند که با استفاده از چاقوی آشپزخونه گلوی بختیار رو بریدن. فریدون بویراحمدی از اعضای نهضت مقاومت ملی و دست راست بختیار رو جز معدود آدمایی بود که هر زمان دلش می‌خواست به دیدن بختیار می‌رفت. بویراحمدی و محمد آزادی برای همیشه از مهلکه فرار کردند، ولی وکیلی راد بعد از چند روز سرگردونی در سوئیس دستگیر و به پلیس فرانسه تحویل داده شد. بختیار در طول دوران زندگیش 2 بار ازدواج کرد. اون که بخش مهمی از جوانیش رو در فرانسه زندگی کرده بود، اولین بار با دختری فرانسوی ازدواج کرد و حاصل این ازدواج 2 دختر و 2 پسر به نام‌های گای، فرانس، پاتریک و ویویان بود.
دومین ازدواجش با خانومی به اسم شهین تاج بختیار بود و ثمره این ازدواج یک پسر به اسم علی گودرز شد. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.